سلام بچه‌ها، خسته نباشید. امروز ریتینگ بار براتون کار میکنم که چه قسم از ریتینگ بار استفاده کنیم در اپلیکیشن های خود. که اینجا بخش ریتینگ، اینجا یک ریتینگ میدیم به اپلیکیشن خود. یک مسیج هم میده واو we proud of our app. اگر کم ریتینگ بدیم we are sorry. یک معذرت خواهی میکنه دیگه اپ دیولپر. میایم داخل پروژه قبلی خود که all in one است. البته گفتیم براتون تمام درس ها را داخل این پروژه کار میکنیم. من اکتیویتی ریتینگ بار اوپن کردم. اینجا در بخش پلیت ریتینگ بار اینجا میارم و قبل از این اورینتیشن لیاوت ما باید چه باشه؟ ورتیکل باشه، لینیر لیاوت باید باشه. ریتینگ بار اینجا آوردم، درگ کردم. این ستاره از بسیار زیاد است و میخوایم ستاره از یک چیز باشه. ستار number of stars اینه میسته. میگم که 5 ستاره بس است، اما 5 ستاره را نشان نمیده چون که اینجا وید ازی مچ پرنت است. چه قسم باز 5 ستاره باید باشه. یه رپ کانتنت میگیریم. خیلی خوب. حالا میگم گراویتی ازی هم ما بین این سنتر باشه. آیدی ازی چی است؟ آیدی ازی را ریتینگ بار میمونم و میتونیم رنگ ازی را تغییر بدهیم. چه رنگی را انتخاب کردیم؟ خب رنگش مهم نیست، ما میتونیم از اینجا تغییر هم بدیم. خب حالا میایم داخل جاوا. اینجا یک آبجکت میگیرم از ریتینگ بار به نام ریتینگ بار و ایره اینشالایز میکنم. find view by id r.id.ratingbar اونمو نام آیدی که داخل XML ما قرار دارد، اونمو ریتینگ بار. یا آبجکت هم باید از نام ریتینگ بار باشه. اینجا سیمیکالن یادتون نره. و اینجا بخش listener ازی میریم. rating bar dot set on rating bar changed listener tab new unchanged rating bar changed listener اتومات خودش جنریت میکنه. این کلاس میتودشه override میکنه. و اینجا از طریق float rating، این بخش float است ریتینگ ازی چون که اشاریه دار میگیره. ما میتونیم را به شکل اینتیجر هم قرار بدهیم، اما کارایش نمی کنیم در این ویدیو. فقط میگیم که اگر if ریتینگ ازی کمتر از اگر کمتر از 3 بود، یعنی 3 ستار بود، یک توست مسیج بر ما نشان بدهد که در مسیج بگویه we are sorry which you have had a bad experience with our app. یک مسیج هستی که مثلا we are sorry which you had a bad experience with our app. خب حالا shift plus انتر میزنم که پایین برم. if rating اگر کمتر از 4 بود، اینجا میگم oh nice so you are satisfied. if البته دوست عزیز ببخشید میره میخواستیم else if بگیرم. else if باشه rating
اگر بزرگتر از 3 بود یا این بزرگتر از 30 است دیگه. تا از 5 خب بالا دیگه استاره نداره. این بزرگتر اگر 30 بود چی نوشته کو توست. Wow, that is cool. Thanks. این میشه مسیج. حالا یک دفعه رن میکنیم که چی میشه. من از امیولاتور ناکس پلیر استفاده میکنم فعلا. هم یک ایرور داد به خاطر اینمی بک‌گراند کلر استفاده نمیکنیم. یک دفعه من پروژه را کلین کنم. کلین شد. یه دوباره رن میکنم. ناکس پلیر خوب امیولاتور است، اما یک بعدیش زیاد اعلانات براتون نشان میداد. در حال اینستالیشن هستم. بس ریتینگ بار میریم. 1 ستار. We are sorry which you had a bad experience. اگر 3 ستار بتون. Oh nice, so you are satisfied. اگر از بیشتر از 4 یعنی 4 یا 5 باشه. Wow, that's cool میگه. ببینین. این تشکر دیگه. Thanks for watching. تشکر دوستای عزیز. امیدوار هستم از این ویدیو هم چیزی یاد گرفته باشین. کدام سوال مشکلی اگر داشتین ما در خدمت. در کانال دانشگاه پرسان کنید و حمایت کنید تا فالوورهای ما زیاد شود. کمی کانال دانشگاه رشد کند و آموزش های بیشتر هم به خدمت شما قرار دهیم. موفق باشید. وقت شما خوش. خدا نگهدار.